دست دیگه شم بکش. باید راستی دیگه از چی را داری؟ دیگه از سگه که نام خدا ندیدم به تو بگانه من از تو بگانه من یا رسول الله اعظم بهتر تویی یا رسول الله. به نام خداوند یکتا. سلام دوستای عزیز، علاقمندان یوتیوب چنل جلال سادات، هر جایی که باشین خوش و خندان و آرام باشین و روزای عید به خوبی و خوشی سپری کنید. نوستیم و اینجا امرای اطفال که بلدیت دارن، یکی صدای ساز میکشن، شپلاق خوش میزنن، هر کدامشون هر دارن. اینجا امرای مشتن و میخواهیم که صحبت‌های باشن داشته باشیم و امرای کارهای جالبی که میکنن یک جای با ما زنده باشین. ماندن جیر خوب هستی؟ بخیر؟ جان جیر ساعت خوب است؟ چی میکنی؟ اینجا کفتر است. کفتر چی هستی؟ کفتر از کجا کدیره؟ من در اینجا یافتم. یافتی؟ بان که اوگارش نکنی، بانش دیگه موتر آفرین برو بانش خالد میشه فرمو یک چی بزنی؟ برو تو بزن اول کمتر سعی کن. خودی خرابه ورده ایره کی یادت داده؟ ایره خودم یاد گرفتیم. از کجا یاد گرفت؟ ایره از یک بچه یاد گرفتم. باش که نیام خوبش میدانن. تو بزن تو بته فرزی بته که خوبی هم خوبش میدانن. باش تو یک خمش پلاقت جالب زدی. برو تو بزن. نه پیشتر کردی. نام خدا. کجا یاد گرفتی را؟ در مکتب. در مکتب؟ در ساعتهای بیکاری تفریح که باز میبوده یاد میگرفتی نه؟ صنف چند هستی؟ صنف دو. صنف دو؟ در کدام مکتب هستی؟ در مکتب اول فایزاد. باز بار از مکتب می اینجا کار میکنی؟ از چند تا چند مکتب میری؟ از 8 بجه میرم تا 11 بجه. باز 11 بجه اینجا میری؟ تا چند مجال باز کار میکنی؟ که 100 کار میکنم که 200 تا شو. تو در این پارک شارنو میباشی؟ نه تو با او طرف؟ تو چی کار میکنی؟ بس ساجق. ساجق مفرشی؟ مکتب خو میری؟ صنف چند هستی؟ دو. فیت است؟ نه از من ویسل آباد است. اما شرارا کش. با ساجق روز چند پوری مفرشی یک روز؟ میشه ساعت تکنیم ساعت. نیشه. روزانه؟ خوب است دیگه. خودت چی کار میکنی؟ بود پالشی. مکتب خو میری؟ صنف چند هستی؟ 5. 5؟ در کدام مکتب؟ در مکتب دولتی. دولتی؟ هفتونی میریم تا 11 و نیم. با جوانی مستقیم اینجا میری یا خانه میری؟
خانه میریم از اینجا میریم مدرسه نه از 12 بجه مدرسه میریم یک بجه رخصت چند میکنی؟ نیست کار میکنم اما خدا بست از دیگه تو سار شوخ معلوم میشی ما نافق است؟ چیا داری حال تو یک شعر یک ترانه چیا داری؟ من چیزی هم یاد ندارم چی کمال داری؟ چی کمال داری؟ بگو یک کمال تا بگو کمال ما صدق بزا یاد دارم صدق قلی زید تو بکش مسایی کنم صدق موقع بکش دست دیگه شم بکش غیر استی دیگه از چی را داری؟ دیگه از سگه که صدق گوه بکش یاد ندارم از گاو هم یاد داری؟ نه من یاد دارم کی؟ بکش تو از گاو اما خواهد باز بکش تو چی کمال داری؟ غیر از این تپل زده چیز؟ بشک پشکه؟ برو بزن اون نفرات دور داشتن تو بیا پیش به این طرف بشه پولی این طرف بیا بخی بخی به این طرف پولی تو چی ریا داری؟ تو چی ریا داری؟ چی ریا داری؟ نه چیزی نه کمال خدای دقیقات از بچه ها کشتی حتما که تن دیوار تکچه تا میاد داری خواندن یاد دارم بخوان یک خواندن بخوان نه دبور ندارم نه خواندن یاد ندارم بخوان خواندن نه یاد دارم من بخوان چی را بخوان خیلی چی ریا داری؟ تو تنبوره بزن بی ندارم اون رقمیشه بزن میشه رقمیشه کارچی بزن قطعی نمیشه نات بخوان اگه سعودیدم که والله یک در این میخوان نزله او که سعودیدم که والله یک در این میخوان چوب میگوید الله ساق میگوید الله ساقی بیا برخدا بیت صبری میخوان را آفرین تو چی را داری بگو باید که صحیح شما میخوانه بخوان ما میره بخوان بلند بخوان میره تو ای گیدی چو گیدیدم الله یک داری میخوان زده آسیمان بری امان نتوانست کشی جرایی پاکی بالا جرایی پاکی بالا نتوانست کشی ای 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 نیا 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 آفرین یک دنبوره بر ما بزن خود خب برو خانه ما میدان چون یا مطب میخوان عروس ترانه میخواد تو یاد داری؟ نه یاد داره بخورم عمل بده بخوان خودش یاد داره بیا خودش یاد چرا چی میخوانی؟ نه هر تان یک جیسته؟ ها کی شروع میکنه تو یا ای؟ شروع که بخیر
اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن نام ترا شنیدم وصف ترا ندیدم به تو بگانه من از تو بگانه من یا رسول الله از همه بهتر تویی یا رسول الله از همه بهتر تویی محبوب قرآن تویی محبوب قرآن تویی به تو بگانه من از تو بگانه من یا رسول الله از همه بهتر تویی یا رسول الله از همه بهتر تویی نام تو را شنیدم وصف تو را ندیدم به تو ترانه من از تو ترانه من یا رسول الله از همه بهتر تویی یا رسول الله از همه بهتر تویی نام تو را شنیدم وصف تو را ندیدم به تو بگانه من از تو بگانه من یا رسول الله از همه بهتر تویی یا رسول الله از همه بهتر تویی محبوب قرآن تویی محبوب قرآن تویی. آفرین نام خدا بسیار مقبول خواندن شاباس. بیا تو چی را داری بیا بیا ترانه خونا پیش بیا. از جانم بزار هستم دم مترای زرتی سال پترول هستم دم مریضای آجل سرم کپسول هستم دا دیوالای سنگی مارتول کپسول هستم دا دختر زمانه کلش وایش هستم. آفرین ایت نام دی خو یاد دارم بخوان. شعر تا گفتی غلط تا کجای ناولد ترس خدا نباشه میزنمش تا لغت. دوستان عزیزی بود برنامه امروز ما که نه یک جای بسیار ساعت ما تیر شد کنم ساعت شما تیر شده باشه و یک خدافیزی دست جمعی میکنم همراهتان یک خدافیزی کلی کلتان برنامه حافظ بخیر بشه.